جوانی چنین گفت روزی به پیری که چون است با پیریت زندگانی. بگفتند در این نامه حرفی است مبهم که معنیش جز وقت پیری ندانی. تو به که از توانایی خویش گویی، چه می‌پرسی از دوره ناتوانی؟ جوانی نکو دار کاین مرغ زیبا نماند در این خانه استخوانی. متاعی که من رایگان دادم از کف، تو گر می‌توانی مده رایگانی. هر آن سرگرانی که من کردم اول، جهان کرد از آن بیشتر سرگرانی. چو سرمایه‌ام سوخت از کار ماندم، که بازی است بی مایه بازارگانی. از آن برد گنج مرا دزد گیتی، که در خواب بودم گه پاسبانی.